خب روی خط تلفن از آلمان همرزم عزیز، شخصیت‌های بزرگ اپوزیسیون در خارج از کشور، سخنگوی حزب پانیرانیسم برون مرز و رئیس هیئت امنای نهاد مردمی جناب دکتر کیانزاد روی خط هستند. دکتر کیانزاد عزیز، امیدوارم که صدای من رو داشته باشید. به برنامه خودتون بسیار خوش آمدید. سپاسگزارم دکتر فروتن عزیز و گرامی. با درود بر همیهنان گرامی، سروران و ایران پرستان ایران زمین، سپاسگزارم که بار دیگر به من این فرصت داده میشه که در رابطه با زندانیان سیاسی و از جمله سرور مقاوم و فرزند فریخته ایران زمین ابوالفضل عابدینی نصر امروز صحبت بکنیم. بله، بسیار متشکرم. در این 15 دقیقه‌ای که فرصت داریم با شما خواهش میکنم که صحبت‌های لازم بفهمید. میدونم که چندی پیش در برنامه سیمای نهاد مردمی هم اعلام کردیم در رابطه با انتقال جناب عابدینی عزیز، این جوان دلاور داخل کشور، از زندان اوین مسینگ به خوزستان و اون نامه‌ای که به تعداد زیادی از زندانیان سیاسی امضا کرده بودند. بفهمید دکتر کیانزاده گرامی. بله، مسئله به این صورت آغاز گشته که از هنگامی که سرور عابدینی در رابطه با درگذشت زندیات ستار بهشتی در بند 350 زندان اوین، که روزی که این فرزند آزاده میهن ما رو به شکنجهگاه برده بودند، پس از اینکه به بند باز میگرده میبینن که شکنجهش کردند و ایشون پس از 2 روز در میگذارند و بعد بازپرس که میآید به اصطلاح از در بند 350 و بپرسه که مسائل از، البته به صورت باید گفت فرمال، یعنی ظاهر کار بوده، ابوالفضل عابدینی صریح و روشن شهادت میده که آثار شکنجه رو در تن و جان زندیات ستار بهشتی دیده. بر ایشون فشار بسیار از آن هنگام وارد میارن که این شهادتش رو پس بگیره و در آن هنگام هم ایشون رو 2 روز از زندان اوین به زندان کارون اهواز منتقل کردند که در آن هنگام هم ایشون اعتراض بر این انتقال داشت که بازگرداندند و بار دیگر از آغاز ماه مرداد ماه ایشون رو دوباره به زندان کارون اهواز انتقال دادند. ابوالفضل عابدینی از روز شنبه 5 مرداد ماه دست به اعتصاب غذا زده و تا امروز این اعتصاب غذا ادامه داره و در این میان همونطوری که جناب عالی در برنامه پیشین خودتون مطرح فرمودید 44 تن از زندانیان بند 350 کارون در رابطه با این انتقال به زندان کارون اعتراض کردند. یعنی دقیقا ما باید ببینیم که این فرزندان آزادیخواه و در واقع ضد استبداد حاکم این رژیم چگونه با جرأت و شهامت در برابر این رژیم ایستادند. یعنی این چنین نیست که خاموش بمانند. و در این میان همونطوری که من حتی در این روزها
اخبار رو دنبال کردم، اعتصاب غذای ابوالفضل عابدینی همچنان ادامه داره. مادر ایشون بانو ساره عیوزی در این میان که در واقع به مقامات کشور رجوع کرده میگوید که 4 سال است که سرگردانیم، خسته شدیم، آنقدر نامه نوشتیم، آنقدر مراجعه کردیم، فرزند من رنجور و ضعیف شده، فرزند من یک فعال ایران دوست در عنفوان جوانی صرفا به دلیل پیگیری مجددانه اهداف و منافع ملی. توجه بکنیم به این که در واقع یک بانوی خوزستانی شیوه سخنش در واقع چیست، یعنی در رابطه با مسائلی که اصولا این حاکمیت و این حکومتگزاران در این 35 سال گذشته اصلا بوی از آن نبردند و این واژه ها برایشون در واقع بیگانه است. ایشون میفرماید عرض شود اهداف و منافع ملی و فعالیت های حقوق بشری، و از سوی دیگر در این میان آقای حسین رونقی ملکی در همراهی با عابدینی دست به اعتصاب غذا زده و در مصاحبه‌ای که نشریه روز با مادران این دو تن یعنی رونقی و عابدینی داشته، اینها صریحاً بیان داشتند که گفتند، مقامات بهشون گفتند اعتصاب غذا کنید تا بمیرید. یعنی اینجا ما وقتی که و در این میان اشاره بر این مسئله هم بدارم که این در واقع اعتصاب غذا که باید بگوییم یک مقاومت و ایستایی در برابر ستم و بیدادگری های این حاکمیت در واقع می باشد، در این میان بیش از 100 تن از فعالین کنشگران در واقع مدنی و سیاسی از عابدینی خواستند که به اعتصاب غذای خودش پایان بده، که از جمله در این میان من میتوانم از تنی چند به ویژه زنان و بانوان ایران زمین، پروانه وحید بخش، پروین کهزادی، امین کریمی، آرنوش رحیمی، فرزند عرض شود بازرگان یعنی عبدالعلی بازرگان، منصور اوسانلو، میلاد دهقان، روشنک آسرتی، رضا علیجانی، آریا خسروی، مرداد احمدزاده، زهره دهقان و زرتشت امیری و بسیاری دیگر خواستند از عابدینی که در واقع به این اعتصاب غذا پایان بده. و ما در واقع بایستی بگوییم در این 35 سال گذشته این حاکمیت که امروز پس از این انتخابات که در واقع اسمشو باید انتصابات گذارد، دلایل خودش رو در واقع داره، و اینکه به هر روی 1/3 از 50 میلیون تحریم کردن، نرفتن به پای انتخابات و تنها بگوییم در حدود 10 میلیون کسانی که به آقای جلیلی و قالیباف رای دادن و اون 18 میلیون که آقای دکتر حسن روحانی امروز فکر میکنه که در واقع این 18 میلیون از طرفداران این حاکمیت و یا از جناب روحانی به گونه خوششون آمده و طرفدارش هستن و رفتن بهش رأی دادند، و ایشون میآید و در یک مصاحبه با رسانه‌های گروهی سخن است عرض شود عدالت و کرامت انسانی و عقلانیت و بعد تدبیر برای تغییر سخن به میان میاره، و بعدم سخن از این که مردم در انتظار باشید که من کارنامه 100 روزه در این کارنامه 100 روزه آینده خودم خواهم گفت که در واقع چه اقدامات اصلاحی رو انجام دادم. من از ایشون میپرسم و به ایشون میگویم. از سوی دیگر اشاره هم بر این بدارم که من چند روز پیش در روزنامه
عرض شود که یکی از روزنامه‌های پرانتشار آلمان خواندم که آقای روحانی خانم پروفسور الهام امینزاده را که 49 سال این بانوی ایرانی عرض شود سن دارند به عنوان معاون خود معرفی کرده و آن هم برای مسائل حقوقی و قضایی. خب من میگویم که این حاکمیت، این آقای روحانی و این بانویی که عرض شود که دکترای خودش رو به مانند آقای روحانی و یعنی چند دیگر از عرض شود رجال این رژیم از دانشگاه گلاسکو در اسکاتلند گرفته‌اند، نیازی به 3 ماه ندارند، نیازی به 100 روز آینده ندارند. این بانوی ایرانی که امروز طرف صحبت من هست و همچنین آقای دکتر حسن روحانی آیا عرضه این رو ندارند؟ آیا عرضه این رو ندارند که یک تلفن بردارند و تلفن بکنن بگن به چه دلیل شما آبدینی رو و افراد دیگر رو، اصولا زندانیان ستا و ستا زندانیان سیاسی رو در این بیدادگاه های خودتون نگاه داشتید؟ خب این یک کار ساده است. این بانویی که در واقع میخواهد به مسائل حقوقی و قضایی بیدادگری ها احیانا بپردازه چه غلطی کرده در این عرض شود 10 روز گذشته؟ آیا مگر نمیدانند که یک جوانی نحیف و رنجور آنچنان که مادرش در واقع خانم سارا بهش اشاره برده بیش از نزدیک 3 هفته است که دست به اعتصاب غذا زده؟ آیا پاسخ این هست که اعتصاب غذا بکنید تا بمیرید؟ پس بنابراین نمیتوان اصولا هیچ گونه اعتمادی به این حاکمیت در کلیتش داشت و در کلیتش در واقع دقیقاً معنا و مفهومش این است که هیچ گونه اصلاحاتی با یک چنین ساختاری که این حاکمیت در واقع داره از همون روز نخستینش که باید بگوییم کارنامهش جز قتل و جنایت و ستم و سرکوبگری چیز دیگه نبوده. مگر 4 سال پیش در اون انتخاباتی که این آقای احمدی نژاد روی کار آمد و مردم ما را 8 سال در واقع و میخواست پول نفت و سر سفره مردم بیاره که باید بگوییم در این 35 سال گذشته اینها نان آب میلیون ها انسان ایرانی رو در واقع از سر سفرهشون بریدند و شرم نمی کنند و حیا هم نمی کنند. خب باید گفت کارنامه شما جز بیدادگری و ستم روایی آیا مگر چیز دیگری بوده؟ دقیقا. آیا این آقای بفرمایید. نه خواهش میکنم بفرمایید. دقیقا میخواستم حرفای شما رو تایید بکنم و به هموطنان عزیزم در داخل کشور بگم که واقعا ما که حداقل در خارج از کشور و اپوزیسیون همانند بسیاری در داخل کشور باور نمی کنیم و نداریم که این آقای روحانی کار جدیدی بخواد بکنه. کارنامه ایشون معلوم هست و همونجور که فرمودید تلفن زدن و درخواست آزادی این زندانیان سیاسی از جمله جناب آقای عابدینی رو کردن نباید زیاد مشکل باشه. خواهش میکنم بفرمایید 2 دقیقه به پایان این بخش ما باقی مونده. سخنان آخریتون رو بفرمایید جناب دکتر کیانزاده عزیز. بله در واقع اینجا باید گفت عابدینی در واقع یک نمونه است، دیگران هم به همین صورت و این حاکمیت برای ماندنش و ماندگاریش در واقع کار دیگری نمیتونه بکنه. دلیلش هم اینه، یعنی ما باید از این 50 میلیون در واقع اون 10 میلیون رو کم بکنیم و بگوییم 85% مردم ایران ضد این حاکمیت هستند و همین دلیل هم این حاکمیت در واقع ستمگر هیچ هنگام آمادگی از خودش نشون نداده و نخواهد داد که یک انتخابات آزادی رو برگزار بکنه. و این مسئله که
این سخن را من در واقع بهش اشاره ببرم. این سخن که این جناب روحانی امروز میاد و عرض شود که این واژه ها رو به دهان میگیره، سخن از عدالت به میان میاره. و بفرمایید شما همین فردا اگر امشب این سخنان رو میشنوید فرمان بدید، همون فردا ببینیم آقای ارشد آبدینی رو انتقال خواهید داد؟ آیا به زندانی های ستمی رو که در این شکنجهگاه هاتون بر این انسان های آزاده و ایران پرست ایرانی در این 35 سال گذشته عرض شود که وارد آورده اید، آیا جلوش رو خواهید گرفت؟ نه، این چنین نیست. و این مسئله در واقع به این صورت تمام بشو نیست، به ویژه در رابطه با این که ایشون در واقع میخواهد با تدبیر تغییری رو به وجود بیاره. تغییر چگونه؟ خب یکی از مسائل اساسی در واقع مسئله انرژی اتمی است. خب وقتی که این جناب مرشدشون آقای خامنه ای میگوید کسانی که فکر میکنند ما باید با استکبار یعنی آمریکا مذاکره کنیم یا احمقند و یا مرعوب، خب این مرشد قلدر گردن کلفت که هر روز فربه‌تر و چاقتر هم میشود و دیگر ملایان دستاربند هم جز این در واقع نیستند، خب این جناب آقای روحانی میخواد چه غلطی بکنه در واقع؟ خب کار ایشون هم در واقع به مانند 16 سال زمان از بین رفته 8 سال ریاست جمهوری خاتمی و عرض شود که احمد نژاد چیز دیگری نخواهد بود، هیچ چیز رو به بار نخواهد آورد. بنابراین نتیجه ای رو که ما میتوانیم بگیریم این است که در واقع این حاکمیت و در واقع همه مخالفین آزادیخواه ضد این حاکمیت میبایستی که دست به دست یکدیگر بدن، در درون و برون از میهن عزیزمون ایران زمین سرانجام باید یک جنبش آزادیخوانه فراگیر و گسترده به وجود بیاد. ما نباید به این سخنان و حرفهای دهان پرکنه این در واقع نمایندگانی به خصوص همین جناب روحانی که در این 35 سال گذشته در واقع در نهادهای گوناگون این حاکمیت سرکوبگر فرمان داده و فرمان برده، فرمان برداری کرده، اعتمادی داشته باشیم. دقیقاً همینطوره. دکتر کیانزاد عزیز، خواستم از شما واقعا تشکر بکنم برای فرصتی که به ما دادید در برنامه سیمای نهاد مردمی. مطمئناً ما در نهاد با همکاری شما عزیزان، حزب پانیرانیسم برون مرز و دیگر اپوزیسیون دنبالگیر وضع زندانیان سیاسی از جمله جناب ابوالفضل آبدینی و بسیاری دیگر خواهیم بود. و باز هم من از شما تشکر میکنم برای تمام زحماتی که در راه آزادی ایران کشیدید و میکشید و باعث افتخار من و دوستان ما هست که در کنار شما در این راه بزرگ و که به زودی به نتیجه خواهد رسید هم رزم و همگام باشیم. خیلی متشکرم دکتر کیانزاد عزیز از اینکه میهمان برنامه ما بودید. دکتر فروتن عزیز و دوستان عزیز، مهر دارید. من سپاسگزارم